نسبت به پیغمبر خدا، قرآن کریم، همه همت کنن، زحمت بکشن. این 10 ماهه آینده این زحمات و همتایی که شده از وعاظ، از اهل مجالس، از متدینین غیر خصوصا جوانای عزیز، پسر و دختر، این 2 ماه شارژ شدن، این شارژ و این 10 ماه نگه دارن برای تبلیغ قرآن کریم و پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و عترت طاهره علیهم الصلاة و السلام تا 8 ربیع که ایام محسنیه است. این دنباله سفر الاحزانه. از 9 ربیع به بعد که ببینید تو معتبره، روایت معتبره احمد بن اسحاق داره عید اهل البیت، یکی از اسماش عید اهل البیت. 72 تا تو بحار داره، روایت جاهای دیگه هم داره، یکیش عید اهل البیت. از اون به بعد هم این روایت یفرحون لفرحنا و یحزنون لحزننا